برات شام بیارم؟ نه. چرا نه؟ چون که غذا خوردم با یکی از دوستان. میشه لامپو خاموش کنی؟ میخوام بخوابم. گوش کن، میخوام یه چیز مهم بهت بگم. اما من فکر نمی کنم حرف خیلی مهمی داشته باشی که بگی. من امروز رفته بودم پیش دکتر. کی؟ دیدی خوابت پرید؟ معجزه بچه هست دیگه. یعنی چی؟ یعنی من دوباره درمانو شروع کردم. تو هم به جیبات یه تکونی بده. اما چرا؟ چون که من تو چشمات عشق به بچه رو دیدم. آزرا گوش کن ببین چی میگم. اولا که نیازی نیست از چشمای من چیزی بخونی و دوما من همچین علاقه ای ندارم. باشه؟ شاه میر، الان که بچه میخوای به خاطر من پنهونش نکن. دکتر به هم گفت اگه درمانو شروع کنین نتیجه میده. حالا باید آزمایش بدیم. بگو کی وقت بگیرم که بریم پیش دکتر. چی؟ من؟ دوباره آزمایش بدم؟ چند ماه پیش مگه آزمایش ندادیم؟ همه چی مشخص شد؟ ولی دکتر گفت که دکترت بره به جهنم. برو به همون دکترت بگو من خوبم، سالمم، نه به آزمایشی نیاز دارم، نه به نتیجه‌ای، نه به درمانی. فهمیدی؟ هر کاری میخواد با تو انجام بده، نه من. چراغو خاموش کن، میخوام بخوابم. خاموش کن، بخواب دیگه. بخواب دیگه لطفاً.